آموزش ساخت فندک پلاسمایی بدون نیاز به نفت و بنزین و حتی باتری. یه دونه جا آدامسی گیر میاریم، به اندازه 1 کلید پاور برش میدیم که بتونیم به راحتی کلید پاور رو داخلش قرار بدیم، به همین سادگی. بعد 2 تا پیچ میاریم، از زیر جعبه آدامسمون رو به بالا سوراخ میکنیم طوری که به کلید پاورمون برسه و هر دو به یه اندازه باید داخل جعبه آدامس ما قرار بگیرن. 2 سر جعبه آدامس رو دوباره سوراخ میزنیم، 2 تا سیم رو رد میکنیم که بشه قطبای مثبت و منفی رو به هم متصل کرد. داخلش نمک آشپزخونه میریزیم، 2 میلی گرم آب بهش اضافه میکنیم، 2 سر سیما رو دوباره لخت میکنیم، یه دونه خودکار میاریم، فنر داخلش رو نیاز داریم که بشه به 2 سر لخت شده سیما متصل کرد، به این صورت و با 2 تا پیچ محکم میکنیم. به همین سادگی فندک پلاسمایی ما آماده است. الان با یه باتری کتابی 9 ولت بهش یه بار شارژ میدیم و به راحتی دیگه آماده روشن شدنه. بکوب لایک و به افتخار خودت.